are start from $20. سلام دوستان، امروز اومدیم خیابان ویلا، مرکز فروش صنایع دستی در تهران. توی این خیابون بیش از 100 مغازه وجود داره که صنایع دستی از شهرهای مختلف کشورمون رو عرضه میکنن. این مغازه باعث شده که این خیابون تبدیل بشه به یکی از هنری ترین و زیباترین خیابون‌های شهر تهران. این خیابون از قدیمی ترین و اعیان نشین ترین خیابون‌های تهران بوده و به علت داشتن ویلاهای متعدد بزرگ به خیابان ویلا مشهور شده. یکی از دلایل تبدیل شده این خیابون به مرکز فروش صنایع دستی لوکس این هستش که تو این خیابون سفارتخونه ها و هتل های زیادی ساخته شده و باعث شده که توریست ها تو این خیابون رفت آمد زیادی داشته باشن. Start from $20 and these are more expensive. Thanks a lot. Thank you. خیلی محبت کردید. ممنونم از شما. ان شاءالله که کسب و کارتون پررونق باشه. ممنونم از شما. خدا نگهدارتون باشه.
گیر کرده